Is the American dream still alive? My name's Grant Cardone, and I took on a challenge to build $1 million business in 90 days. خب میگه که آیا این رویای امریکایی هنوز هم پابرجاست؟ و رویای امریکایی چیه؟ که میلیونر بشم، که پولدار بشم، و این یه چیزی که تو فرهنگ امریکایی هست. میگه من گرانت کاردون هستم و این چالش رو پذیرفتم که توی 90 روز این کار انجام بدم. Small town in Colorado. توی یک شهر خیلی کوچیک توی کلرادو برم. During COVID. در دوران کرونا البته این کارو کردن ایشون. Without using my name, without using a credit card. بدون استفاده از اسمم که گرانت کاردون هستم، شاید یکی از بزرگترین غول‌های جهان در زمینه املاک و مارکتینگ، و بدون استفاده از کریدیت کارتم، پول‌هام، داشته‌هام، And without using any of my contacts. بدون استفاده از تمام کسایی که میشناسم، باید ناشناس این کارو بکنم. This is anxiety right now. This is suicide mission. With only $100 in old truck. با یک کامیون قدیمی مثل چیزی که تصویر می‌بینید، با $100 and a cell phone. و با یک تلفن، I got to build $1 million business. من باید یک بیزنس $1 میلیون بسازم. از دید خودش میگه این یک خودکشیه. In a town I've never been to. به شهری که هیچ وقت اونجا نبودم. It's hard when you got money. It's impossible. وقتی پول نداری خیلی سخته. It's when you don't. Follow along behind the scenes of Undercover Billionaire. What they didn't show you, couldn't show you, wouldn't show you. میگه که این برنامه رو واسه دیسکاوری چنل انجام میده ایشون، یکی از شبکه‌های بزرگ توی دنیا. دیسکاوری چنل شاید خیلی بشناسن. میگه که این ویدیو 8 ساعته‌ای که امروز شروع می‌کنیم با هم دیگه، قسمت اولش رو، من سعی کردم تحلیلی داشته باشم رو اون 1 ساعتی که اونا پخش کردن. من ویدیو اصلی واقعا ندیدم، ولی فکر کنم حدود 1 ساعت تا نهایتاً 2 ساعته. فکر کنید ایشون 8 ساعتش کرده. رو اون ویدیو صحبت میکنه و میگه چیزایی رو که اونها به شما نخواستن نشون بدن، نمیخواستن، نتونستن نشون بدن، یا نشون نخواهند داد به هیچ وجه، به هر دلیلی، به هر دلیلی، به هر شما ندیدیدتون، من اینجا به شما نشون خواهم داد. I'm gonna show you right here, right now. یه توضیح هم راجع به این برنامه بدم. یک چالشی هست که تلویزیونی برگزار کردن توی امریکا و میرن پیش افراد موفق تو زمینه تجاری، معمولا میلیاردرها، و میگن که شما، حالا یا میلیونرهای بزرگ، مولتی میلیونرها، و میگن که شما مولتی میلیونری، میلیاردری، این پولا رو به دست آوردی، آیا میتونی اگر بذاریم جایی یه آدمی که نه کسی رو میشناسه نه پولی داره، آیا میتونی دوباره این کارو بکنی یا نه همین یه بار اتفاق افتاده برات و الان هم اگر هی پولدارتر میشی به خاطر پولایی که داری، به خاطر ارتباطاتی که داری، به خاطر در واقع شرایطی که داری، آیا اگه اینا رو ازت بگیریم میتونی یه بار دیگه این کارو بکنی؟ و کسانی که قبول میکنن تو این میلیاردرها یا مولتی میلیونرها میان و باید برن توی شهری که هیچ نمیشناستشون و تو اون شهر شروع کنن به ساختن بیزنس از صفر. چی بهشون میدن؟ فقط یه $100، یه کامیون مثلا قراضه، حالا میبینید تو این برنامه، و یک تلفن شماره جدید. حق ندارن به کانتکتاشون زنگ بزنن، حق ندارن از بگن من کی هستم، حق ندارن از پولی که دارن جای دیگه استفاده کنن، هیچ. باید همه چیز از صفر بسازن. و در واقع این، حالا گرانت کاردون خودش میگه من این کارو کردم به خاطر هزاران، میلیون ها نفر امریکایی که شاید فکر کنه نمیشه، نمیتونه در واقع این کار انجام بده. I'm Grant Cardone and I make money. میگه من گرانت کاردون هستم و من پول در میارم. یه ویژگی که گرانت کاردون داره بسیار شارپ و مستقیم و روکوراسه. پول براش خیلی مهمه. Make a lot of money. و اینجا و یه جورایی آدم با شخصیت گرانت کاردون که آشنا میشه فکر میکنه که این شخص خیلی خودشو هی تعریف میکنه فلان. اینجوری نیست. و این توضیح من میدم بخاطر اینکه شاید من شناخت بیشتری دارم، برای کسی که داره میبینه یا حس بدی بهش نده به خاطر معیارهای اشتباهی که معمولا ما تو ذهنمون داریم. این فردی که واقعا بابت چیزی که تو زندگی داره زحمت کشیده، شخصیت بسیار قوی داره، بسیار روکراس هست، بسیار انسان دوست هست، ولی و نحوه صحبتش رو کم کم باهاش آشنا میشید. میگه که من گرانت کاردونم، من پول در میارم و خیلی هم پول در میارم. I own 17 companies. 17 تا شرکت دارم and almost $2 billion worth of real estate. و در واقع بیشتر از 2 میلیارد دلار املاک دارم. حالا اینجا زیرش توضیح داده که Grant now has over 4 billion real estate assets. میگه الانی که دارید شما این ویدیو رو میبینید بیشتر از 4 میلیارد دلار
در واقع دارایی املاک داره. I'm the best-selling author of 8 business books. 8 تا کتاب بیزینسی در واقع داره، مؤلف 8 تا کتاب بیزینس است که همشون هم بهترین ها هستن. Founder of the 10X movement. بنیانگذار موومنت 10X هست. 10X یعنی 10 برابر. اعتقادش اینه که اگر میخوای یک کار رو موفق بشی و در واقع توش بتونی اون چیزی که میخوای برسی، همه چیز رو ضرب در 10 کن. مثلا اگر برای $1,000,000 داری میری، برای $10,000,000 برو، 10 برابر تلاش کن. این ایده 10 برابر کردنه که با 10 و یه X نشون میدن، این ایده اینه، برند ایشون هست. یکی دیگه از کاری که میکنه، ایونت های خیلی بزرگ میبینید دیگه، چند ده هزار نفره توی دنیا میفروشه و برگزار میکنه، با آدمای خیلی بزرگ این ایونت ها رو برگزار میکنه. See, so what you guys don't know is that shot right there was taken at the Mandalay Bay Hotel. میگه که چیزی که شاید الان ندونید اینه که این تصویری که الان میبینید از این جلسه‌ای که اینجا هست، داره میگه قبل از کرونا، همون قبل از کرونا میشد مراسم این شکلی برگزار کرد، ایونت این شکلی برگزار کرد، ولی برای کرونا دیگه خوب نشد. میگه دقیقاً این قبل از کرونا بوده. March 2020. This would be March 2020. the last big giant event before COVID would be shut down, and that would happen. میگه این در واقع قبل از کرونا آخرین جلسه بزرگ، ایونت بزرگی که من تونستم برگزار کنم. 11 days from the moment you saw this. I just finished 3 days with some of the biggest superstars in the world. 3 روز میگه با بهترین سوپر استارهای جهان، میبینید دیگه تو تصویر یه همچین برنامه‌ای رو داشت. I'm getting ready to walk off a stage with Kevin Hart. کوین هست، میگه دیگه داشتم استیج رو ترک میکردم. I shoot this 15 minutes after Kevin Hart and I had just chopped it up. It was the biggest single interview of my life. My daughter بهترین اینترویو زندگی من بود اونجا. Sabrina, maybe we can show him that little piece, had introduced Kevin and سابرینا دختر آقای گرند کاردون ایشون هست و این شخص اونجا کوین رو معرفی کرد. یه صحبتی داشت اونجا که اون ویدیو رو امیدوارم ببینید، ویدیو بسیار بسیار جالبیه. he'd just done a speech, delivered a speech to 30,000 people. 30,000 نفر اونجا بودن و در واقع این سخنرانی رو یا حالا اسپیچ رو دخترش انجام میده. In Mandalay Bay Hotel. توی مندلی بی هتل. In Las Vegas, Nevada. توی لاس وگاس نوادا. In March of 2020. در مارچ 2020. 2020. Life would go from the highlight of my life to the lowest part of my life. میگه و اینجا دقیقا نقطه‌ای بود که من، خیلی مهمه این حرفش، از اوج زندگی، فکر کنید یه چیز رو توصیف کرده دیگه، بچه‌ش اونجا صحبت کرده، با بهترینای جهان بوده، 30,000 نفر فکر کن. میگه دقیقاً از اون نقطه که حالا کرونا هم بعدش دیگه یه جای همه‌گیریش مشخص شد، از اونجا به پایین‌ترین نقطه زندگیم رفتم. Check it out. بیاید با هم چکش کنیم ببینید چه اتفاقی افتاده. ببینید که افرادی تو این درجه موفقیت چه روزهایی رو وقتی تجربه هاشون رو میگن، ببینید که چه چیزهایی رو اینها تجربه میکنن. از بالاترین نقطه زندگی میگه به پایین‌ترین نقطه زندگیم رفتم به خاطر اتفاقاتی که اونجا افتاده. I'm about to do something that is like beyond terrifying. It is میگه من قرار کاری انجام بدم که فرای ترسناکه. the biggest fear that human beings have. بزرگترین ترسی که یک انسان میتونه داشته باشه قرار من برم داخلش. Not knowing where you're going to live. ندونی اینکه کجا قرار زندگی بکنی. How you're going to eat. چجوری قرار غذا بخوری. Or how you're going to spend your next day. و اینکه روز آیندت قرار واقعا چجوری بگذره. And that's what I'm about to do. این کاری که قرار من انجام بدم. I haven't experienced that in 30 years. و این تجربه رو که تو این شرایط باشم 30 سال دیگه ندارم. 30 سال پیش قبل از اینکه موفق بشه شاید تو این شرایط بوده، ولی میگه 30 ساله که دیگه شرایطش خوبه و 30 سال اینو تجربه نداره که تو این شرایط چجوری باشه. I grew up in Lake Charles, Louisiana. It was a refinery, labor. میگه من تو لوئیزیانا در واقع توی خانواده‌ای که الان می‌بینید به این شکل به دنیا اومدم، بزرگ شدم. My dad died when I was 10 years old. 10 سالم بود بابام مرد. And when he died, I could see my mother go from moment of grief to massive fear. میگه وقتی که پدرم از دست دادم شاهد این بودم که مادرم از لحظات غم، حالا غمگین بود فلان، از اون به massive fear، به ترس وحشتناک، یعنی بین ترس‌های وحشتناک و اون غمش
بین این دوتا همینجور جابجا میشد. غمگین بود از اینکه پدرم از دست داده، ولی فکر کن یهو میافتاد تو چاله ترس، حالا باید چیکار کنم، چجوری زندگیمو ببرم جلو. She was in terror about one thing. Money. میگه اون از یه چیزی خیلی میترسید و نگران کننده بود براش و اون پول بود. How am I going to raise 5 kids? چجوری 5 تا بچه‌مو بزرگ کنم؟ So here I am watching this. And میگه من اون لحظات رو میدیدم. still today that drives me. میگه هنوز امروز اون حسی که اونجا داشتم هنوز به من انگیزه میده برای اینکه برم جلو و تلاش کنم و بیشتر پول در بیارم. Bring in a water bottle. Okay, we got a couple little sweaters in case. داره بارو بندیلش رو براش خانومش میبنده، یه چند تا سویتر، جاکت و چه میدونم بلوز اینا براش داره میذاره، یک شیشه آب. You go someplace cold. I went from the میگه که اگر خب یه جایی بری که سرد باشه نیاز داری. middle class to nothing. My game was میگه که من جزء خانواده میدل کلاس بودم، خانواده میانگین تو جامعه به سمت پایین، drugs. And و میگه که درگیر مواد مخدر بودم، اعتیاد بودم، alcohol. So we'll each الکل. write our little note. Barely made it through college. به سختی حتی کالج رو تونستم برم کالج رو تمومش کنم. I'd been fired from 6 jobs. از 6 تا شغل من اخراج شدم. So I started in car sales and I hated it. من شروع کردم به بیزینس و تجارت فروش ماشین و متنفر بودم ازش. But I stuck with it. Banked a ولی خب توش گیر کرده بودم، بعد انجامش میدادم. bunch of money. And then started buying real estate. Easy. میگه و به خاطر پولی که اونجا حالا به دست آوردم شروع کردم سرمایه‌گذاری توی املاک. در گوشش گفت دوست دارم، عاشقتم. Hey, what did I get myself into? خب این تجربه‌ای که این شخصی که اینجا می‌بینید، حالا اسمش هم میگه، نفر قبلیه که اومده و این چالش رو قبول کرده و رفته و انجام داده. گران کاردون با این شخص راجع به تجربهش صحبت میکنه و اینجا بهش میگه که من خودم تو چه هرچلی انداختم. Think he's gonna survive? You know, I You're gonna survive. میگه تو ازش میای بیرون، نگران نباش، موفق میشی. think it's going to be a little harder than he thinks. So I remember you saying about the American dream being real. I'd love to validate to people that داره اون فرد تجربهشو میگه اولین چیزی که بگم اینه که سخت‌تر از اون چیزی خواهد بود که تو فکرشو میکنی. گران کاردون در جواب میگه بچه خیلی مهمه که این افراد که تونستن کارایی رو بکنن که شاید کمتر کسی رو کره زمین تو تاریخ انجام داده، به خاطر چی این کار انجام دادن. گران کاردون بهش میگه که سخت‌تر از اون چیزی که تو فکر میکنی. گران کاردون در جواب میگه که من میخوام که یک بار دیگه مهر تایید بذارم رو رویای امریکایی که میشه. dream's real. So when I که این رویا واقعیه، میشه بهش رسید. ببین چه هدفی داره. was done, I didn't feel like I missed the goal. I really was proud of where we got to. اون شخص نتونسته این کارو بکنه، موفق نمیشه. خب شخصی که داره گران کاردون باهاش صحبت میکنه، حالا بهش میگه تجربه بعدم اینه که اگرچه من نتونستم به اون هدف برسم، بیزنس $1 میلیون رسیدم تو 90 روز، میگه ولی اصلا حس ندارم که چیزی از دست دادم، چون تجربه قوی بود و فکر میکنم دستاورد بالاتری داشتم. Why do this? That is a great question. I'm doing this for Americans who don't have much. میگه اینجا گران کاردون میگه که چرا من این کارو دارم انجام میدم، چرا این چالش رو قبول کردم. این سوال خوبیه. میگه من این کارو دارم برای آمریکایی‌های انجام میدم، حالا بگیم انسان‌هایی دارم انجام میدم که هیچی ندارن تو زندگیشون، Don't believe in themselves much به خودشون باور ندارن، because that used to be me. به خاطر اینکه این همون گران کاردون 30 سال پیشه. گران کاردون 30 سال پیش هم به خودش باور نداشت، هیچی نداشت تو زندگی، شاید خیلی سختی بود ولی تونست این کار انجام بده. میگه یک بار دیگه امروز این کارو به خاطر اون آدمو انجام میدم. Everything you think you know about achieving the American dream is wrong. نکته بعدی میگه هر چیزی که شما میدونی راجع به اینکه چجوری میشه به اون رویای امریکایی دست پیدا کرد، منظورش موفقیت، پول، میلیونر شدنه، میگه اونا همش اشتباهه. یعنی در واقع میخواد بگه معیارهایی که شما تو کلته، چیزایی که شما فکر میکنید درسته، اونا درست نیست، اونا رو بعد اول دست زد. The middle class concepts, saving money. میگه اون چیزی که توی خانواده‌های میدل کلاس هست، خانواده‌های در واقع معمولی جامعه، مثلا پولاتو ذخیره کن، Retirement. روی ریتایرمنت و بازنشستگی حساب کن. Everything you know about money today has you trapped. هر اطلاعات و هر نگاهی که این بخش از جامعه نسبت به پول داره، میگه شما رو توی چاله انداخته، شما رو در واقع گول زده. Okay, man. Well, thank you so much. And again, a lot of respect for what you've done. And
ازش تشکر میکنه و میگه که بسیار احترام قائلم برای کاری که تو انجام دادی. for taking this thing on. Good luck. I can't wait to hear how it goes. So look, what they didn't show you was the full conversation with. میگه خب اینجا در واقع گران کاردون میاد وسط و اون تیکه که قبلش دید اون چیزی که دیسکاوری پخش میکنه و الان اگر برید تو دیسکاوری میتونید ببینیدش تو اون کانال. اما اینجا میگه که چیزی که به شما نشون دادن، به شما تو این برنامه نشون ندادن، کل مکالمه ای هست که من و این شخص با هم داشتیم. گرین استرنز Like this, who I have mad respect for. میگه من احترام وحشتناکی برای در واقع این شخص قائلم. Well, I wouldn't have done this had Glenn not done the show first. But when I watched the first season. میگه شاید اگر این شخص هد گلین، اسمش دقیق من متوجه نشدم، اگر انجام نداده بود شاید منم انجام نمیدادم. یعنی میگه احترام زیادی واسه فرق قائلم، یه جورایی انگار اصلا به هر نقش داشته، به اعتبار داره پیش گران کاردون. Glenn did of Undercover Billionaire. I was literally taking notes. میگه وقتی که برنامه گرین رو میدیدم، زمانی که اون این چالش 90 روز رو برداشته بود، من I was literally taking notes. میگه من واقعا نوت برداری میکردم. Not about what he did, but about the mistakes I saw him make that I. میگه و چیزی که اونجا برام مهم بود و نوت برداری میکردم، اشتباهاتی بود که من فکر میکنم اون انجام داد. میگه من اونا رو مینوشتم که من اون اشتباهات رو 90 روز نکنم. ببینیم که یک کسی در حد گران کاردون هواپیمای شخصیشو داره، یکی از خفن‌ترین‌ها توی تاریخ هست، ببینید که دفتر برمی‌داره، یه ویدیو رو میذاره، نوت برداری میکنه. به نظرم خیلی مهمه. I would not want to repeat. You know, it's one of these Buddha sayings, maybe the Buddha, whoever that cat is. میگه یکی از این آدمای بزرگ، حالا بوداها، یه جمله‌ای داره. Said, an ignorant man learns from his own. میگه یه آدم نادون، an ignorant man learns from his mistakes. میگه از اشتباهات خودش یاد میگیره. A wise man learns from the mistakes of others. یه آدم عاقل از اشتباهات دیگران درس میگیره. فکر می‌کنم نکته مهمه برای هممون که همین الان زندگی اینو قوی‌ترش کنیم. Mistakes. A wise man learns from the mistakes of others. There's three things that I saw Glenn Stearns do in that first show that I did not want to do. That I. سه تا کار گرینستون کرده بود که من نمیخواستم اون کارا رو تکرار کنم. I had already done in my own life. من اونا رو تو زندگی خودم انجام داده بودم و دیگه نمیخواستم تکرارش کنم. Keep in mind, the goal of this objective, the objective here with Discovery was to build $1 million business. میگه دقت کنید که هدف این برنامه دیسکاوری، این چالش 90 روز، این بود که بیزنس $1 میلیون بسازی توی 90 روز. Now in 10x fashion, I told Nancy Daniels at Discovery. میگه به نانسی، حالا یه کسی توی برنامه شوی مصاحبه بوده، میگه من به اون گفتم که channel that I would not do $1 million, but that my target would be to do 10 million. میگم بهش گفتم که من نمیرم برای $1 میلیون، من میرم برای تارگت $10 میلیون توی 90 روز. And I would bring me the pad, that's fine. Bring me $10 million. I would do $10 million and I would do it in under 90 days. میگه من بهشون گفتم که من این کار رو توی زیر 90 روزم انجام خواهم داد. Now the reason I did that, and I hadn't told Glenn that in this presentation yet. میگه من اینو به گلین نگفتم، ولی دلیل این که این کارو کردم، یعنی رفتم برای ایده 10 برابر کردن هدفم و کمتر از 90 روز انجام دادنش، is because the bigger the target and the shorter the time. به خاطر اینکه هر چقدر تارگتت بزرگتر باشه و چقدر زمانی که به خودت میدی کوتاه‌تر باشه، and or the landing pad is actually I can achieve greater things easier than. و من با این ترتیب من میتونم به دستاوردهای بزرگتری راحت‌تر برسم. Smaller things because the payoff is going to be much bigger. به خاطر اینکه دستاوردش خیلی بزرگه. وقتی من 10 برابر میکنم دستاورد خیلی بزرگه. Also, the 10 times, the 10x. Anybody can get close to $1 million, then I'm just going to 10x that and go for 10 million. It changes my strategies. میگه زمانی که به جای 1 میلیون برای 10 میلیون میرم، من استراتژی منو تغییر میده. این It gets me off of doing dumb stuff that این منو از این که کارهای احمقانه و مسخره بکنم دور میکنه. holds you down. And that's where I learned from watching Glenn the first year. If you watch the first year of Undercover Billionaire, you can see the whole thing at Discovery Plus. By the way, you can see my show unedited at. شما میتونید شو ادیت نشده یا آقای گران کاردون رو تو این دیسکاوری پلاس ببینید. میگه Discovery Plus, you should check it out. I think it's $15 a month or $10 a month. It's cheap. Grab it, watch it, okay? Because you get to see other people making moves. The thing
میگه اینو حتما ببینید، بخاطر اینکه آدمای دیگه رو میبینید که دارن این کار انجام میدن، حرکتاشون رو میبینید چجوری تو این شرایط این کارو میکنن. I didn't want to do was I didn't want to sell a car کاری که نمیخواستم بکنم میگه این بود که نمیخواستم ماشین بفروشم or cars. I didn't want to flip my tires. He went and found these big tires in Erie, Pennsylvania. و میگه که خب یکی از کارهایی که گلین میکنه میره و لاستیکای کاری توی با لاستیکایی که مردم اونجا دور مینداختن با اونا انجام میده. میگه من این کار نمیخواستم انجام بدم. And he sold them. I didn't want to spend time selling stuff. نکته بعدی میگه نمیخواستم زمانم رو صرف فروش چیز میز بکنم، نمیخواستم بفروشم. بچه خیلی مهمه که گرند کاردون زمانی که بهش میگن برو این چالش انجام بده یا قبول میکنه چه جور بیزنسی رو میخواد انجام بده که بتونه تو 90 روز $1,000,000 بسازه. و این خیلی مهمه به خاطر اینکه با شاید خیلی از ماها که توی بحث نتورک هستیم ارتباط خیلی مستقیم داره. And also what I learned from it was when the ticker clock went down on the money. Okay, remember. یه نکته بعدی که من اونجا دیدم این بود که وقتی که خب $100 بهشون میدن ابتدای کار، میگه وقتی پول $100 رو اینا شروع میکردن به خرج کردن دیگه، میگه وقتی که دیدم این $100 هی داره کم میشه توی برنامه گلین، میگه دیدم اون آدم دیگه که داشت انجام میداد دیدم پولش داره تموم میشه، $100, $82, $57, $31. I realized while I was watching the show, I'm like, Glenn has gone from having $1 million target to becoming a manager of money. میگه من میدیدم که زمانی که اون $100 داشت کم میشد، $80 $57 $20 اینجوریش کم میشد، تارگت گلین از $1,000,000 تغییر کرده بود به اینکه چجوری اون $100 پولی که داره یا اون پولی که براش مونده رو مدیریت کنه. ببینید چقدر قشنگ داره گرند کاردون میگه. This is very, very important, and I wish we'd have done a better job of telling this story. میگه که این فوق مهمه. ای کاش شبکه دیسکاوری برای نشون دادن این برنامه بهتر این کارو میکرد که نکات مهم رو به آدما نشون بده. دلیل اینکه گرند کاردون میاد و این 8 ساعت رو تحلیل میکنه، ایجاد میکنه، به خاطر اینه که میگه اونها نتونستن اون چیزی که شما باید بدونید و ببینید رو به هر دلیلی نخواستن، نمیخواستن، نفهمیدن، نمیتونن، ولی من اینجا براتون این کار انجام میدم. ببینید که این فقط چقدر ارزشگراست. We'll never spend $100 in the entire 90 days that I'm in Pueblo. میگه که از تصمیمات گرفته بودم جز اون 3 تا برنامه اینه که هیچ وقت اون $100 رو دست بهش نزنم. Okay, never. Why? Because I removed myself from managing money. میگه به این شکل خودم رو جدا کردم به شکل کامل از مدیریت $100. It's a great takeaway for you. میگه این یک درس بزرگ برای شما هست. Also did not turn myself into a salesperson. I didn't میگه خودم رو به هیچ وجه به یک فرد فروشنده تبدیل نکردم. not want to sell things. My goal, my objective was not to sell products while I was in this town. میگه هدف من این بود که زمانی که به اون شهر میرم به هیچ وجه چیزی نفروشم. My job was to build $1 million business. برای من مهم بود که یک بیزنس $1,000,000 بسازم. بچه همین جمله ساعت‌ها نیاز داره یه نفر بهش فکر بکنه. خصوصا شاید ماهایی که زیاد حرفه‌ای نیستیم توی تجارت و میخوایم حرفه‌ای بشیم. میگه که من نمیخواستم زمانم صرف فروش چیزی بذارم، من میخواستم یک بیزنس $1,000,000 بسازم. آخه این دوتا چقدر مگه فرق میکنه؟ این چیه اون چیه؟ میذارمش به عهده خودتون که هم تو این ویدیو بیشتر به این فکر بکنید، هم که حتما اینو بهش فکر کنید. You cannot build a business being a salesman. شما زمانی که یک فروشنده هستید نمیتونید یک بیزنس رو بسازید. بهش فکر کنیم یعنی چی؟ I learned that 35 years of my career. میگه 35 سال توی تجارت خودم، توی زندگی کاری خودم، توی این 35 سال اینا رو یاد گرفتم. Stuck as a salesperson for too long. So you're going to see me have this conversation with Glenn. Glenn told me a couple of things that was very true. This is going to be harder than you imagine. میگه تو صحبتام من با گلین 3 چیزایی گفت که خیلی درست بود. یکی این که به من گفتش که این تجربه سخت‌تر از اون چیزی است که تو فکر می‌کنی. 1000% true, Glenn. 1000% گلین تو درست گفتی. I had no clue what you're talking about. من هیچ ایده‌ای نداشتم. اصلا متوجه نبودم که این انقدر سخت‌تر خواهد بود. Second thing he told me, I don't think they showed you here, مورد دومی که به من گفت و فکر نمی‌کنم اینجا نشون دادن، was, bro, enjoy the journey. به من گفت داداش از این سفر و از این تجربه لذت ببر. Okay, I didn't know what he was talking about. متوجه نبودم اون داشت چی میگفت. I didn't know what he meant. I said, bullshit, I'm just going to hit my 10 million and get the hell out of here. و اصلا متوجه نبودم منظورش چیه. من به خودم گفتم ببین من این 10 میلیون رو در میارم و میذارم به چاک. Town. Okay, I enjoy nothing about this.
من هیچ لذتی از هیچی نبردم. Nothing, I want to tell you. Glenn says he enjoyed his. I'm telling you, I never figured out how to enjoy. میگه گلین گفتش که اون لذت برد. من بهتون میگم که من اصلا متوجه نشدم چجوری میشه اون لذت برد ازش. The next 90 days of my life because it was the most painful thing I had ever done in my life. میگه به خاطر اینکه این 90 روز دردناکترین تجربه بود که تو زندگی من داشتم. Third thing they didn't show you right here is I told Glenn, I'm bringing my family with me, bruh. میگه سومین چیزی که نشون ندادن اینه که من تو اون صحبتم با گلین، حالا قسمت اول برنامه دیسکاوری رو پخش کرد و راجعش داره صحبت میکنه دیگه، میگه که من به گلین گفتم که ببین من خانواده‌مو میبرم پیش خودم. I'm bringing my family. I'm gonna get my family over there as soon as I can. And Glenn, when I went back and watched this with you a few minutes ago, I could tell he had this little glimmer in his eye like, bro, you ain't bringing your family. میگه و وقتی که اگر برید یه بار دیگه ویدیو رو ببینید توی چشاش میشه دید که اون داشت به من به زبان بی‌زبانی میگفتش که گرانت تو نمیتونی این کارو بکنی، امکان نداره بتونی خانواده‌ت هم ببری. Because it's too dangerous. خیلی خطرناکه. I had forgotten. I won't have food, water, من یادم رفته بود که من اونجا آب نخواهم داشت، غذا نخواهم داشت or shelter. یا یک سرپناهی نخواهم داشت. منو وسط شهر ول میکنن. What father or what husband would put their family in harm's way like that? کدوم پدر و کدوم همسری خانواده‌اش رو، بچه‌ش رو توی همچین شرایطی میبره؟ من به این فکر نکرده بودم. Almost no one. هیچ Okay, back to the show. دیگه بریم شو رو ادامه بدیم. There's 12 million people follow me on Instagram, Facebook, and YouTube. میلیون ها آدم توی سوشال مدیا منو دنبال میکنن. We have a goal at this company to have more investors than we have customers. Cash is trash. بعد از جاش ترجمه نخواهم کرد بچه، من که سریعتر بریم. انقدرم سریع صحبت میکنه که شاید نیاز نباشه، بخاطر همین اینو داشته باشید. Somebody in that town is gonna know me. یکی از مسائلی که تو این شو داره گرانت کاردون این که خب معروفه، میلیون ها نفر دنبالش میکنن تو سوشال مدیا. اینجا داره میگه که یکی از چیزایی که من فکر می‌کنم اینه که یک نفر حداقل تو اون شهر منو خواهد شناخت. Oh my God. Curtis Lewis is my father's. اسم پدر گرانت کاردون، پدر واقعیش، در واقع اسم واقعی پدرش، در واقع اینجوری بهتر بگم، کرتیس لوئیس هست و اون باید یک اسم برای خودش انتخاب کنه زمانی که تو این شهر میره. First and middle name. So I think it's appropriate that I'll be Lewis. Curtis. میگه من جای این دوتا اسم کوچیک و بزرگ عوض کردم و گذاشتم لوئیس کرتیس. اسم من تو اون شهر بود لوئیس کرتیس. این هواپیمای شخصی گرانت کاردونه با برند جی سی گرانت کاردون. داره به بچه‌هاش میگه که در سریع‌ترین زمان ممکن من برمیگردم باشه. دخترش بهش میگه که I'm proud of you. من به تو افتخار میکنم. اونم بهش میگه منم به تو افتخار میکنم. دو تا دختر داره و اینم خانمشه. Take care of them. مراقبشون باش. My beautiful wife and 2 daughters mean everything to me. میگه که خانومم و دو تا بچه‌هام، دو تا دخترام همه چیز زندگی من هستن. I don't want to be without my kids. نمیخوام بدون بچه‌هام باشم. So I'm going to figure out a way to get my family to where I am, wherever I'm میگه بنابراین یک راهی رو پیدا میکنم برای اینکه بچه‌هامو و خانواده‌مو بیارم پیشم. See, you guys don't understand what, like, we can't get into it right here, but اینجا از چهره گرانت کاردون میتونید بفهمید که خیلی به هم ریخته است. چیزی که میخواد بگه براش خیلی مهمه. میگه چیزی که شما نمیتونید از تو این ویدیو بفهمید و میخوام بهتون بگم. me leaving on this thing was a violation of all my principles, my life. میگه این که من خانواده‌مو رها میکردم اونجا، ازشون جدا میشدم و میرفتم توی شهر دیگه، این در واقع از یکی از مهمترین اصول زندگی خودم داشتم سرپیچی میکردم. Principles, because my dad was never home, and I. و دلیلش هم اینه که میگه پدر من هیچ وقت خونه نبود و این در واقع درسی شده بود واسه گرانت کاردون که هیچ وقت بچه‌هاشو ترک نکنه. ما میدونیم که این تو دنیا زیاده کسانی که مهمترین اصول، یه سری اصول رو خیلی رعایت میکنن به خاطر اینکه شاید تو بچگی تجربه عکسشو داشتن و اینجا میگه که برای من خیلی مهمه که خانواده‌مو رها نکنم، دور نباشم و
اگر این کارو میکردم این خیلی واسه من سخت بود و میگه اینو شاید شما نتونید تو اون ویدیو ببینید. When I had kids that I was going to be with my kids. I'm literally having to leave my kids and I'm thinking in my mind, I'm telling my wife and they don't show you this. Baby, I'll have you there in a week. I'm literally میگه و من تو اون ویدیو تو اون صحنه که به شما نشون نداد دیسکاوری دارم به خانومم میگم عزیزم من شما رو تو یه هفته‌ای اونجا میارم پیش خودم. thinking I'll have you there in 3 or 4 days. I'll have you there in a couple days. فکر می‌کردم واقعا میتونم تو چند روز رو ببرم پیش خودم. When I got there, I found out no way I can have وقتی که رسیدم اونجا تو اون شهر فهمیدم که اصلا همین چیزی امکان نداره. them here. It's hard to be away from. It reminds me of, just not having enough time. But my dad, با هواپیمای شخصی خودش میره به اون شهر. We go. کجا داریم میریم؟ Pick it up, boys. Take it up, boys. به در واقع خلبانا میگه که بلندش کنید این هواپیما رو بریم. when I start laughing, it's because I'm really nervous. میگه که وقتی من میخندم نشونه اینه که خیلی نروس هستم، یعنی ذهنم درگیر شده. به فرودگاه لامار اومدم. کالورادو، پابلو، اسم شهر. تازه اینجا متوجه میشه که کجا داره میره. در واقع فرود که میکنه اسم اونجا رو دقیق میدونه و قبلش چه حدسایی میزده. میگه هیچ وقت از پابلو، اون شهریه که میره، خب اسم شهر پابلو، و میگه هیچ وقت این شهر نشنیده بودم. What am I most afraid of? Everything. Starting with میگه اگه از ما بپرسی از چی خیلی میترسی، از همه چی. جوابم از همه چیه. only a phone, a truck. 3 تا چیز بیشتر نداره. $100 یه دونه کامیون این شکلی و یه دونه موبایل. This is anxiety right here. And $100 in cash. This is suicide mission. میگه this is suicide، یعنی این خودکشیه. Nicer than the first truck I had. وقتی که کامیون رو میبینه، حالا تراک، ماشینی که میبینه، میگه که این بهتر از اون اولین کامیونی که خودم داشتم، ماشینی که وانتباری که خودم داشتم. Okay, we're going to Pueblo. Okay, so what's happening right here is اوکی، میگه بذار بهتون بگم اینجا چه اتفاقی داره میفته. دوباره وارد تحلیل خودش شدیم، یعنی اون ادیتی که خودش رو ویدیو کرده. تا الان داشتیم ویدیو واقعی رو میدیدیم، حالا میاد اینجا و توضیحاتی رو میده که به اعتقاد گرند کاردون تو اون ویدیو نشون نداده اون شبکه. a lot that you don't see. Okay, like اینجا خیلی چیزا هست که شما نمیتونید ببینید و من براتون بگم. I'm taking notes. I got 2 pages of notes. 2 صفحه نوت دارم که میخوام براتون بگم. So first of all, I want to tell you when I was walking off the plane in Lamar. یه وقتی که از هواپیما داشتم پیاده میشدم توی فرودگاه، They don't show this, but I یه نشون ندادن به شما، ولی literally run back on the plane and I go grab a blanket. میگه من سریع برگشتم توی هواپیما و یک پتو برداشتم. This بلانکت، لافتش، حالت لافت، چه نمیدونم. blanket would end up saving my ass. میگه و این در واقع جون منو نجات داد. Because it hit me when I got off the truck. Again, I didn't know when I left Las Vegas where I was going. I had ما نمی‌دونستیم وقتی از لاس وگاس حرکت کردیم کجا داریم میریم. no clue, but I did ask the pilot when I got on the plane, how much fuel did you put on board? میگه ولی از خلبان پرسیدم زمانی که وارد هواپیما شدیم چقدر سوخت زدی به هواپیما. He says we put 3 hours of fuel on it. So I به من گفتش که ما به اندازه 3 ساعت مسافرت سوخت زدیم. said, okay, well within 3 hours because they never use all the fuel, so it must be a 2-hour trip. میگه من حد زدم که از اونجایی که اونا اگر 3 ساعت سوخت میزنن، خب در واقع 3 ساعت استفاده نمیکنن، حتما بیشتر از چیزی که نیاز هست سوخت زدن، حالا بگیم 2 ساعت. And I said, which way we going? He's like, we're going south. ازش پرسیدم که به کدوم سمت میریم؟ به من گفتش جنوب. Southeast. So I said, okay, we're going to end up in Texas or Colorado. So حالا ساوث ایست، جنوب غربی، جنوب شرقی. میگه که اوکی، من با خودم با تجربه این حد زدم که یا تگزاس میریم یا کلرادو. From Vegas, right? Southwest or southeast, sorry. And so I'm trying to figure out where are we going.
Okay. داشتم سعی می‌کردم بفهمم که به کجا داریم میریم. Right? So I'm like, Colorado, man. I hope we're not going to Colorado به خودم گفتم که کلرادو امیدوارم نریم چون کلرادو خیلی سرده because it's going to get cold, and I hate cold. و من از سرما متنفرم. Hate it. I'd rather go to Texas. March in Texas, it won't be too bad. میگه ماه مارچ توی تگزاس اونقدر بد نیست، ترجیح میدادم تگزاس بریم. It'll still be cool. And I know people in Texas. و خب یه سری آدمایی رو توی تگزاس میشناسم، بودم، حالا آشنام، منظورش نیست که از من قرار استفاده کنم، ولی میگه یک کوچولو آشناترم با اون محیط. So I'm literally starting to work my plan out. I'm on this new phone and I'm starting to check out places and میگه شروع کرده بودم به اینکه روی اون تلفنی که به من داده بودن یه سری جاها رو تو اون شهر چک کنم. opportunities. Within about موقعیت‌ها رو تو اون شهر پیدا کنم. 20 minutes of landing in Lamar, I could tell we were starting to lose altitude on the 20 دقیقه قبل از اینکه توی فرودگاه فرود بیاییم حس کردم داره ارتفاع هواپیما کم میشه. plane. So I'm saying, okay, we're going to drop in somewhere. و اینجا بود که متوجه شدم که قراره یه جایی Pulled up the map on the plane. There's a map built into my plane that tells me where we're at. یه جایی همین نزدیکی ها قراره در واقع پیاده بشیم و توی هواپیمای خودم با هواپیمای خودش میره دیگه. توی هواپیمای خودم نقشه هست، نقشه رو باز کردم. And range is out 15 miles, 30 miles, 15 minutes and 30 minutes. I'm like, و توی بحث 15 دقیقه تا نیم ساعت نگاه کردم ببینم چه فرودگاه‌های نزدیکمونه. bro, we going somewhere in Colorado for sure. No فهمیدم که اونجا که قطعا ما کلرادو میریم. doubt about it. It's going to be Colorado and it will not be Denver. People would recognize me there. Again, the reason I shaved my head. I'll tell you another little back. میگه و مسئله که اونجا بود این بود که توی کلرادو خیلی منو میشناختن و شروع کردم در واقع یکی از دلایلی که سرم زدم به خاطر این بود که موهاشو خیلی دوست داره گرند کاردون، ولی میگه که من باید یه جوری خودمو غیر قابل شناختن میکردم. دلیلش هم اینه که اگر من شناسایی بشم اون معامله و اون کاری که دارم میکنم و اون آدمی که دارم باش صحبت میکنم و دیگه نمیتونم استفاده کنم. برای همین خب این بده دیگه. Story right here. When I told Discovery I would either have to have facial work done or pupils change my color of my eyes or shave my head. من به شبکه دیسکاوری گفتم که به نظرم من باید یک تغییر چهره‌ای، یک مثلا رنگ مردمکی، یه چیزی انجام بدم وگرنه آدم من میشناسن. Or have to have a mustache or whatever. They were like, سیویلی بذارم. come on man, you ain't that famous. They thought I was gassing them. اونا من گفتن که بابا بی خیال انقدام تو معروف نیستی. And I said, no man, I'm telling you, there's no place. I was in Los Angeles, California, sitting down with the producers of the show, and they said, come on man. I said, you drop me off anywhere in the world, somebody's going to recognize. یه خلاصه به شما گفتم که منو میشناسن، شما هر جای منو رها کنید روی این کره زمین یه ده هستن که منو بشناسن. And they thought I was playing with them. They thought I was gassing them, being some kind of celebrity. میگه اونا فکر کردن که من داشتم ادا سلبریتی ها رو در میآوردم براش. You know, one of these big shot guys that's big. They think they're bigger than they are. But آدمایی که فکر میکنن بزرگتر از چیزی که هستن. But as I said that, a kid walks into this restaurant. میگه ولی همون موقعی که داشتم این حرفو میزدم تو رستوران نشسته بودیم با پرودیوسر، با تولید کننده حالا اون شو، یه بچه رد شد از اونجا in LA and says, Uncle G, what you doing, man? و یهو گفتش که Uncle G, what you doing, man? این حالا به لهجه خیلی خیلی خودمونی و لوتی صحبت میکنه گرند کاردون و میگه که من گفت عمو جی اول کلمه گرانت هست اسمش و تو انگلیسی خیلی وقتا با حرف اول کلمه صدات میکنن. آنکل جی یعنی مثلا دایی گرند، دایی جی یا عمو جی، چطورید، مثلا چیکار میکنی، خوبی، اینجوری. میگه پسره به من گفت. And then the guy's like, how often does that happen to you? میگه نگاه کرد به من گفتش که چند وقت این اتفاق برات میفته، زیاد این اتفاق برات میفته. And then it became real to them that I would have to use some kind of, what's the word for those facial. و بعد این در واقع مجبورشون کرد یا بهش جدی فکر کردن که من باید یه تغییر چهره حتما داشته باشم. Mask or prosthetics, that's the word they use. Maybe we'll use some prosthetics. I'm like, maybe, but I said, look, probably ought to shave my head. Don't want to do that because I got good hair, you know what I'm saying? میگه شاید بعد سرمو تیغ بزنم ولی خب من موهای خیلی خوبی دارم، میبینید، دوست ندارم این کارو بکنم. Okay, but maybe I'll have to because, and they didn't tell you this, if I get discovered, I cannot use that relationship. میگه اینو بهتون نگفتن توی شو و اگر کسی منو یو بشناسی که من گرند کاردونم دیگه نمیتونم اون کانتکتمو استفاده کنم. If I get discovered on a deal, I can't use that deal.
اگر یه معامله رو شروع بکنم، یک تجارتی رو شروع بکنم و تو اون معامله آدما بفهمن من گنگکار دارم، دیگه اون معامله قبول نیست تو ساختن بیزنس $1,000,000. If I create a partnership and I get discovered, that gets thrown in as اگر یه شریکی پیدا کنم و وسط راه بفهمه که من گنگکار دارم، دیگه اون شراکت قبول نیست و من بعد از همونجا رهاش کنم a scratch, as و از صفر شروع کنم. zero, because I have to do this as a person that's not known. Okay, به خاطر اینکه من باید این چالش 92 رو به عنوان شخصی انجام بدم و تمومش کنم که کسی نمیشناستش. second thing, I'm getting off the plane. The door opens. زمانی که مورد دوم، زمانی که از هواپیما داشتم میمدم پایین، در باز شد. It's 15 degrees outside. I'm like, 15 درجه بود دمای بیرون God damn, it's cold up here. Not only و فوق‌العاده سرد. in Colorado, we're in hill country of Colorado, and it's a desert here. و جایی که تو خود کلرادو خب نبود، جایی بود که بیابون بود And it is cold. It's و سرمای اونجا خیلی اذیت می‌کرد. 15 degrees. I دما 15 درجه بود. دمایی که میگه احتمالاً فارنهایت هست، چون 15 درجه توی سلسیوس یا چیز نیست. برای کسانی که الان ویدیو رو می‌بینن شاید بگن 15 درجه انقدر سرد نیست، ولی احتمالاً توی امریکا فارنهایت. literally go to the truck, run back to the truck. Okay, run back to the truck. I opened my bag and I started stuffing pillows and blankets in. میگه به من از اینکه از هواپیما اومدم بیرون، رفتم دم ماشین، سریع برگشتم توی هواپیمام و متکا، پتو، اینا هرچی بود ریختم توی کیفم. My bag. The deal was you could bring one bag. قراردادی که با من داشتن این بود که میتونستم یه دونه کیف بیارم با خودم. We're going to give you a phone. We're going یه تلفن بهت میدیم. to give you $100. We're taking your credit card. $100 بهت میدیم، یه $100 بهت میدیم و کریدت کارت دستت میگیریم. We're taking your name. اسم تو حق نداری استفاده کنیم. Obviously, they took my hair as well. و دیدیم که موی منم ازم گرفتن. But they didn't say what I could put in that bag. ولی اونا نگفته بودن که تو اون کیف من چی میتونم بذارم. Okay? Couple little things I put in the bag. یه سری چیزا گذاشته بودم تو اون کیف. I'm just telling you, man. دارم صادقانه میگم. I did a couple sneaky things. یه سری کارهای شیطنت هم انجام دادم. Okay? What would you slam in this bag right now? This is شما اگر جای من بودی تو اون کیف توی موقعیت چی میذاشتی؟ what I slammed. Some bars. I had some food یکی هم غذا گذاشتم از غذای مونده. on the plane. Because now I'm scared. I'm fucking. به خاطر اینکه ترسیده بودم. یکی هم غذایی که تو هواپیما داشتم گذاشتم تو. I was going to be like, I'm going to shoot straight. I'm going to do this straight. I'm going to do it. But now I'm terrified. I'm already یه قبلش آره شیر شده بودم، گفته بودم که آره من این کار انجام میدم، من میترکونم، ولی خب تو اون لحظه ترسیده بودم واقعا. غذا چی میخورم، کجا میرم؟ getting hungry. It's 3:15 in the afternoon. 3:15 بعد از ظهر بود. This sun's going to set probably at 5, 6 o'clock, 5:15. 5:30 این خورشید میرفت پایین اونجا. 6 o'clock tonight. I maybe have 3 hours of sun. I 3 ساعت روز رو خواهم داشت have اونجا. no food. I have no water. غذا و آب ندارم. Remember that big water container? این ظرف آب رو دیدید اینجا؟ I saw that in Glenn's show. Glenn was buying water. I'm like, why would somebody buy water? I'll just میگه زمانی که شو گلین رو میدیدم، اون نفر قبلی دیدم که اون میرفت آب میخرید. من با خودم گفتم چرا اون باید بره آب بخره؟ چرا یه قوطی با خودش نبرده که اونجا پر آب کنه، هی پول آب نده. put a container in my bag and I'll use the container. That container saved my ass. و این کاری که کردم چقدر منو نجات داد. Okay? And I would just add water to it. I took the water out of it and threw some bars into the water. قبل از اولین بار آبشو خالی کردم اونو و توشو پر از بار چیزای میلای بار پروتئین یا مثلا چیزای غذایی پر از اونو کردم. Container to stash them in there like a drug dealer. یه آدمی که قاچاقچیه و یه چیز رو توی چیزی جا میذاره، جاسازی میکنه. So that I could snack on them that night just in case I couldn't get food that. به خاطر اینکه اگر اون شب که شب اول بود و زمان زیادی نداشتم نتونم غذا به دست بیارم، بتونم از اون استفاده کنم. Literally took blankets and pillows from my plane, put them in the bag. سری لحاف و پتو چه می‌دونم اینا متکا گذاشتم توی کیفم، چپوندم توی کیفم. So I'm like, I'm gonna freeze my ass off tonight. It's حتی اینکه میدونستم اون شب خیلی سردم میشه. all starting to hit me. I don't know where I'm gonna sleep tonight. من نمیدونستم کجا قراره بخوابم اون شب. I don't know where I'm gonna be tonight. I don't know how I'm gonna eat tonight. نمیدونم این شب چجوری باید غذا بخورم. How cold is it gonna get tonight? چقدر قراره سرد بشه امشب. همه اینا یوهویی رو سرم خراب شده بود. Okay, and the terror is starting to really come in. ترس همه وجودمو فرا گرفته بود. Now they asked me as I'm landing, what are the first 3 things you're gonna do? They did not. از من پرسیدن زمانی که داشتیم
فرود میمدیم 3 تا کاری که تو میخوای اول انجام بدی چیه؟ I show you this and we should have because اونها به شما نشون ندادن ولی باید به شما نشون میدادن. I had a plan. به خاطر اینکه شما باید بدونید که من یک پلن داشتم. The show is unfair in a couple of ways. این شویی که شما از توی دیسکاوری ایجاد کردن از این برنامه از دیدگاه‌های متفاوتی از چند دیدگاه که بهش نگاه بکنیم غیر عادلانه هست. Okay, first of all, I got to watch Glenn do it. Anytime شماره 1 من دیدم که گلین اینو یک بار قبل از من انجام داده بود. ببینید چه ارزشی قائل واسه تجربه یه نفر. میگه وقتی که من دارم میبینم یکی دیگه اینو انجام داده و میرم باش صحبت میکنم تجربهشو میبینم، خب این دیگه یه جورایی خیلی به نفع منه. عادلانه نیست مثل اون قبل از اینکه اینو ببینم. مثلا you get to watch somebody else do it, it gives you an advantage. هر زمانی که شما یکی دیگر رو دارید تماشا میکنید، تجربهشو میبینید، میشنوید، کتابشو میخونید، به شما یک امتیاز در واقع مثبت میده. Unless you're, you know, an idiot. مگه اینکه شما آدم احمق باشید. Watching Glenn helped me form a plan, okay? این که من برنامه گلین رو دیدم به من کمک کرد که پلن خودم رو فرم بدم. The second thing that made it unfair. دومین موضوعی که این قضیه رو غیر عادلانه کرد و منظورش اینه که یعنی من امتیاز مثبتی داشتم تو این جریان. And it could never be fair for anyone و میگه هیچ وقت این عادلانه نیست برای هر شخصی مثل من. if you have ever been successful. اینه که اگر شما موفق بودید تو زندگیتون، انجام این تجربه 90 روز چالش در واقع برای شما این که تجربه موفقیت داره یه جورایی بازم unfair هست. یعنی منظورش اینه که یه جورایی به نفعته، چون به هر حال موفق بودی، یه تجربه داری نسبت به آدمی که هیچ وقت این تجربه موفقیت نداشته. ببینید چقدر منصفانه و قشنگ نگاه میکنه گران کارو. That's why success is so important. If you're میگه به خاطر همینه، نتیجه گیریشو بشنویم، میگه به خاطر همینه که موفقیت مهمه. پس من و شما باید سعی کنیم موفق شیم. successful, it makes the next time you get up and go an unfair advantage in the marketplace. میگه توی مارکت زمانی که شما یک بار موفق بودید توی چیزی، دفعه دومی که شروع میکنید به حرکت، این رو برای شما یک امتیاز مثبت به شما میده که نسبت به بقیه‌ای که تو اون مارکت هستن شما انگار یه سر گردن بالاترید. Because I knew you could take my name, you could take my money, you could take خاطر که من میدونستم شما میتونید اسم من ازم بگیرید، پول من ازم بگیرید، my credit cards, my کریدیت کارت‌های من ازم بگیرید، contacts, my phone, whatever. تماس‌ها و چه میدونم کسانی که میشناسم و ارتباطات و همه رو از من بگیرید. Dude, I still know how to play the game. Okay. اما داداش بدون که من هنوز در واقع یک بازی دارم برای اینکه بازی بکنم. Okay, so when they asked me, what are you going to do first? I said, there's only 3 things I'm going to do. وقتی ازم پرسیدن چیکار می‌خوای بکنی، من گفتم که 3 تا کار می‌خوام انجام بدم. Number 1, I'm taking my $100 straight to Wells Fargo. میگه که اولین چیزی که گفتم اینه که من $100 که به من میدید میرم بانک و میذارم توی حساب بانکی. And I'm going to get a bank account. They don't یک حساب بانکی ایجاد میکنم برای خودم. show this in the show and they should have. میگه اونها توی شو اینو به شما نشون نمیدن ولی باید این کارو میکردن. This was very, very important. این خیلی مهم بود. Okay? A broke person will never be trusted. A broke person یک آدمی که بروک هست و فقیره و پولی نداره هیچ وقت بهش اعتماد نمیکنن. without a checking account will never ever be trusted. حالا یه آدمی که پول نداره بدونی که یک حساب چکینگ، یه حساب توی بانک داشته باشه دیگه اصلا بهش اعتماد نمیکنن. So the fact that I didn't have any money is one thing. The fact میگه اینکه من پول نداشتم این یه سمت قضیه بود. that my money was at the bank is a completely different. ولی اینکه من پول ندارم ولی پولم توی بانکه یه مورد دیگه است. شما ممکنه به یک فرد بگید که اوکی من پول ندارم ولی ممکنه به یکی بگید که پولم تو بانکه. میگه این دوتا کاملا متفاوته. thing. So that I could tell somebody later, hey man, I can't get to my money. I got all my money at the bank. میگه که خب من حالا وقتی پولم رو توی بانک میذاشتم میتونستم بگم که ببین به طرف بگم ببین من پولم هم نمیتونم دسترسی به پولم ندارم، همه پولم تو بانکه. حالا همه پولای من همون $100 در واقع ولی راست میگم. My money being all my money, $100, okay? And also, if I don't have the 100, then I'm not going to use it. مورد بعدی اینه که اگر اون $100 تو جیبم نباشه خب استفادهش هم نمیکنم. See, this is really, really important for people to understand. این خیلی مهمه که آدما بفهمنش. The reason I got rid of the $100 and dropped it off the bank, it was the first thing we did, and you don't see it in the show. میگه این که تصمیم گرفتم اون $100 برام توی بانک بذارم اولین کاری که من تو اون شهرستان انجام دادم و اونا به شما اینو نشون نمیدن. The first thing I did was went straight to Wells Fargo and literally used 45 minutes of my time. یه 45 دقیقه از زمانمو گذاشتم تا اولین کاری که میکنم برم
بانک و این پول رو تو بانک بذارم. Okay? The reason I did that is because I don't want to have money, because if I have money, I will use it. دلیلش این بود که نمیخواستم پول داشته باشم، برای اینکه اگه پول می‌داشتم استفاده می‌کردم. This is why it's important for you guys to get rid of money. این مهمه که شما هم بدونید از شر پول، حالا از شر پول خلاصید، به این معنی که گفته ها. This puts me in play to have to do what? I got to find a place to sleep tonight. حالا منو وارد مرحله بعد میکنه. یک، باید جایی رو پیدا کنم که امشب بخوابم. I got to find food tonight, and من باید غذا پیدا کنم برای امشب. I don't have access to dough. و I don't have access to dough. dough یعنی خمیر، ولی تو زبون پایین امریکایی به معنای پول هست. که من حالا پولم ندارم، بعد این کارا رو بکنم. If you have access, you'll use it, okay? First thing, I'm going to get rid of my dough. Second thing is I'm calling on a business that is for sale. مورد دوم میگه من شروع کردم به پیدا کردن بیزینس ها و تجارت هایی که برای فروش گذاشتنشون و تماس میگیرم باشون. حالا This was completely left out of the show. میگه اینو کامل از این شو خارج نگه داشتم و به شما نگفتم. I wasn't going to an RV park to look for a place to sleep. I was going to an RV park because I found a bunch of places for sale. So when I go to میره توی قسمت RV از این ماشینایی که مثل کاروان میمونه، میره تو اون یه جایی از این، حالا میره تو پارکینگ اونا میره. میگه من اونجا رفتم نه برای اینکه فقط یه جای پیدا کنم، برای اینکه بخوابم، برای اینکه اونجا نزدیکی چیزی بیزنس پیدا کرده بودم. city, I go to a new city. What are businesses for sale? اگه توی شهر جدید برم، اول نگاه میکنم ببینم چه بیزنسایی برای فروش هست اونجا. Why do I want to look at businesses for sale? چرا میخوام نگاه کنم به بیزنسایی که برای فروش هست؟ Because businessmen and businesswomen own businesses that are for sale, and businesswomen. به خاطر اینکه اگر بیزنسی برای فروش هست، به خاطر اینکه یک بیزنسمن یا یک خانم یا آقای تاجری گذاشته اونو برای فروش، صاحب اون بیزنس برای فروش یک آقا و خانم دارای اعتبار تاجر هست. And businessmen have credit. و اون آدما دارای اعتبار هستن. Typically they have money. اونها پول They دارن. have employees. They have اونها کارمند دارن. contacts. اونها ارتباطات دارن. Their credibility in the community, and they all have places to sleep. و اونها همه یه جایی برای خوابیدن دارن. And that is how I found the RV park. Okay. این به این شکل هست که من اون RV پارکینگ RV رو پیدا کردم. ماشینای حالت RV recreational vehicle به انگلیسی میشه، حالت کاروان، این ماشینی که عقبش میشه زندگی کرد، میشه باش سفر رفت. یه پارکینگ از اونها رو میگه این شکلی پیدا کردم با این نگاه، با این هدف. So number one, I'm gonna get rid of my dough. Number two, شماره یک، من پولمو باید از شهرش خارج کنم، پولمو برم بانک بذارم که پول نداشته باشم. I'm gonna go meet a business. And the third thing I شماره دو، میرم و ملاقات میکنم با این بیزنسایی که برای فروش was هست. gonna do was go work out at a gym. و شماره سه، کاری که میخواستم بکنم توی نقشم بود این که برم و توی یک جیمی ورزش بکنم. جیم منظورم باشگاه. And none of that was told. Why do I want to work out at a gym? و هیچ کدوم اینا به شما نگفتن تو اون شو. چرا من میخواستم برم توی باشگاه ورزش بکنم؟ Discovery asked me, but never made it to the show. اونا از من پرسیدن توی برنامه گزارشاتشون، ولی هیچ وقت توی شو نشون ندادن. They thought and still think today that I was trying to take care of my body. اونا فکر کردن و هنوزم فکر میکنن که من هدفم این بود که از بدن و سلامتی خودم مراقبت The کنم. guy's so egotistical, he wants to keep his pump on. طرف گفت فکر کرد من میخوام بدنمو مثلا خوشگل نگه دارم یا سلامت نگه It had دارم. nothing to do with my pump. میگه اصلا این ربطی به این موضوع It نداشت. had something to do with people. من دنبال آدما بودم. People are in gyms, okay? I know there's توی باشگاه ها آدما هستن. human contact in a gym. Last thing before we go back. The other thing they didn't show you من ارتباط زیادی توی این باشگاه ها اوکی کردم. is that I actually went to 2 gyms چیزی که بهتون نشون ندادن این بود که من به 2 تا باشگاه رفتم. before I got to Matt's gym. قبل از اینکه به باشگاهی که حالا توی فیلم می‌بینید مال مت، قبل از اینکه به باشگاه مت برم، اسم اون باشگاه است. به 2 تا باشگاه دیگه رفتم. I went to a rinky-dink gym in downtown Pueblo. توی منطقه پایین پابلو اسمشو گفت، توی جیمی رفتم. Walked in, I'm like, there's no players in here. There's one رفتم توی باشگاه دیدم هیچ کی اونجا نیست. person, no players. The people are not quality. It's not آدما کوالیتی نبودن، با کیفیت going to نبودن. happen here. There's no اونجا کانتکتی برای من ایجاد نمیشد. contacts. I immediately left there, همون لحظه اونجا رو ترک کردم. cut my workout short, and headed over to Matt Smith's place where I start making contacts. و رفتم به اون باشگاهی که حالا توی فیلم می‌بینید و اونجا شروع کردم به ارتباطات ساختن. I could go on and on, man. There's so many little plays behind the scenes. میتونم خیلی براتون توضیحات بیشتری بدم. مسائل زیادی هست پشت این شو. I'm also figuring out my story with Ryan. When Ryan
موضوع دیگه که میگه دارم انجام میدم تو اون نقطه از شروع قضیه اینه که دارم داستان خودم رو ایجاد میکنم. دارم فکر میکنم که چه داستانی به مردم بگم، من از کجا اومدم، من کیم، داستانم چیه. I said, what are you doing here? You came to LA. I'm trying to figure out my story. سعی میکنم یه داستانی رو سرهم کنم برای اینکه به آدما بگم که من یهو از پابلو چجوری سر در آوردم، مثلا کجا بودم تا الان. Okay, it's so hard to figure out your story in the beginning. میگه خیلی سخته که در ابتدای کار داستانتون رو مشخص کنید. Notice when I tell him my name's Louis Curtis, I take a little pause. If you go میگه وقتی که حالا در ادامه خواهیم دید، میگه زمانی که اسممو دارم میگم یه لحظه یهو جا میخورم خودم، چون یهو میخوام اسم واقعیمو بگم حواسم نیست. back and watch it, you're going to see me almost say Grant Cardone. I almost blew it the first time. Okay? اولین باری که دارم خودم معرفی میکنم یه جورایی سوتی میدم مثلا. Told him twice or 3 times, look bro, I don't want a handout. زمانی که ازشون کمک میخوام در واقع این شکلی میگم بهشون که I don't want a handout یعنی صدقه دادن. میگم من صدقه نمیخوام، درست پول ندارم، شرطم اینه مثلا، حالا ترجمه دقیق خواهیم کرد ولی برای اینکه تصویر رو کوچولو داشته باشید اول این فیلم، میگه که بهشون هی مرتب میگم من دنبال صدقه نیستم، من دنبال اینم که موقعیت کاری داشته باشم، موقعیت پولی داشته باشم، ولی دنبال صدقه نیستم. Could sleep in my truck. من میتونم توی تراک خودم، توی کامیون خودم، توی وانت‌کار خودم بخوابم If I had to. اگه مجبور باشم. I don't want a handout. Don't give me anything, okay? به من چیزی ندید، به من صدقه ندید. Okay? I need a job and I need money. How من به یک شغل نیاز دارم و به پول نیاز do you دارم. tell people, man, I'm broke, bro. I need a job and I need money. میگه شماها چجوری به بقیه میگید که پول ندارید؟ چجوری بهشون میگید که کار ندارید؟ در واقع اینو این شکلی میگه من این شکلی میگم که ببین من دنبال صدقه نیستم، من به یک شغل نیاز دارم و به پول نیاز I دارم. don't want a handout. And by the way, I don't have a place to sleep tonight. و راستی من امشب جایی برای خوابم ندارم. Last thing before we bring you back. قبل از اینکه بریم وارد شو بشیم دوباره. Notice I'm in town 35 minutes. من توی شهر 35 دقیقه است تو شهرم. I've dropped off $100. I از شهر $100 راحت شدم. got a workout in. من یک در واقع باشگاه پیدا کردم. I went to the RV place. من رفتم به اون جایی که بیزنس RV داشت. And I've already got a name. و من الان یک اسم پیدا کردم، یک کانتکت پیدا کردم. Matt Smith. Matt Smith. The first name I get ends up being the name that I would become partners with and build a $7 million business. میگه اولین اسمی که پیدا کردم اونجا، همین مت اسمیث، در نهایت ختم میشه به شریک من و یک بیزنس $7 میلیون باهاش ساختم. Watch how I do it. و ببینید که چجوری این کار انجام دادم.